حلالم کن. طارق، سرگرد، نمایشگاهی، کی بود؟ فاروق، هارون، گونپینار، دیگه مراد، چی کار میکنی پسرم؟ سعی میکنم آدمایی رو که حقی به گردنم دارم به یاد بیارم مادر. چقدر کاغذ به دیوار چسبوندی پسرم؟ انقدر زیادن که نمیدونم از کجا شروع کنم. کافی قصد شروع کردن داشته باشی. خداوند راهنماییت میکنه که باید از کدوم راه بری. پاشو، نمازمون دیر میشه. الله اکبر، الله اکبر. خدایا یه راهی بهم نشون بده، کاری کن بتونم شروع کنم. آمین. تو کی هستی؟ نرو، صبر کن، نرو. عمو مراد، من اینجام، هیچ جایی هم نمیرم. تو بابامو نجات دادی، من تنهات نمیذارم. فردا ماما ملک تو رو میاره نونوایی، خب بعدش هم میریم مدرسه ثبت نام میکنیم. باشه؟ باشه. خب پس برو بخواب، از وقت خوابت میگذره. برو. تو کی هستی؟ کجا باهات روبرو شدم؟ کجا؟ آقا مراد. بله استا. تو فکری نکنه ناخواسته خطایی ازم سر زده؟ فرض کنیم که سر زده. چی میگی مراد؟ اصلا متوجه نشدم. حالا میخوای اون اشتباه تو جبران کنی. خب آخه چه اشتباهی کردم به خدا نمیدونم. فرض کنیم واقعا نمیدونی استا.
وقت چی کار میکنی؟ چی بگم مراد؟ اشتباهی رو که ندونی چطوری میخوای جبران کنی؟ اوستا برای چی عصبانی شدی؟ خب میگی اشتباه کردم. نه اوستا ابراهیم، اشتباه متوجه شدی. اونو که خطا کرده تو نیستی، منم. چه اشتباهی کردم؟ اون جوونو به یاد نمیارم که بفهمم اشتباهم چی بوده. من اومدم عمو مراد. به هوای رفتن مدرسه اصلا سر جاش بند نمیشه. عمو استا نونا چطوری پخته میشن؟ اول در تنور رو باز میکنیم، بعدش نونا رو سر میدیم تو تنور. پسرم یه کاری باهات دارم. بعدش یکم صبر میکنیم، وقتی هم پختن درشون میاریم. بگو ببینم اسمت چیه؟ افه. چی بود؟ بهزیستی، کلانتری، هر جایی که لازم باشه باید اطلاع بدیم که افه پیش ما زندگی میکنه. تازه چجوری میخوای اسمشو بنویسی مدرسه؟ یه راهی پیدا میکنم. اون راهی که پیدا میکنیم موقتیه. مادر، فکر میکنه به کسی که قبلا خودش دزد بوده بچه میدن؟ نمیتونی این حقیقت رو عوض کنی که سابق بر این دزد بودی. یه کارش میکنیم، میگیم یه فامیل دوری چیزیه، میگیم خانواده‌اش خارج از کشور. میخوای به همه دروغ بگی؟ نمیشه. هر کاری لازمه بکن، ولی نباید دروغ بگی. بعد این همه اتفاق بچه رو ببرن یتیم خونه چی؟ مراد، میخوای منو بدی یتیم خونه؟ مگه میشه؟ من تو رو به هیچ کس نمیدم. تازه ما داشتیم راجع به یه کس دیگه صحبت میکردیم. راست میگی؟ معلومه که راست میگم. خب بریم. آخ جون. همش مجبور میشه یه دروغ و با دروغ دیگه ای بپوشونی. بریم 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 بریم. نتیجهش خیلی بده. نگران نباش مادر. خب دیگه خداحافظ. خیلی خب بریم افه جان. همینجا منتظر من بمون. باشه؟ باشه. بفرمایید چیکار داشتی؟ برای ثبت نام اومدم. میشه با آقای مدیر صحبت کنم؟ یه دقیقه صبر کنید. برای چی گریه میکنی؟ گریه نمیکنه. وقتی بابا منو ول کرد و رفت منم خیلی گریه کردم. بابات برای چی تنهات گذاشت؟ اون نمیخواست تنهام بذاره، اما چون کار بدی کرده بود مجبور شد. خب شاید داداش منم نمیخواست. چیو نمیخواست؟ فرار کردن از خونه رو. ببین این داداشمه. یعنی شما میخوایم بچه رو از حق تحصیل محروم کنین؟ خانواده این بچه اینجا نیستن. منو متهم نکنین آقا، منو متهم نکنین. این قضیه کاملا روشنه. اینجا یه مؤسسه دولتیه، تمام کارا هم با مجوز رسمی انجام میشه. خیلی خب بسه. احمق که نیستم، متوجه شدم. واقعا که خیلی کمک کردین. اینجا مؤسسه خیریه نیست، مدرسه دولتیه. ناراحت نباش مراد، میگیم تا داداشتو پیدا کنه، اما مراد من خیلی آدم خوبیه، به همه کمک میکنه. داره از دماغت خون میاد. به کسی نگو باشه. آخه چرا؟ اگه مریض بشم منو میبرن. خب کجا میبرنت؟ افه اما مراد
بیا داداش اینو پیدا کنیم. از خونه فرار کرده. هولیا خیلی ناراحته. ای بای زنگ خورد. اولیا بایستا دخترم. نمیشه من برم سر کلاس همون مراد؟ البته که میری پسرم، بالاخره میری. افه گوش کن پسرم، فردا میری مدرسه که فرار نمیکنه. اونا منو تو مدرسه قبول نکرده. اونا منو نخواستن. افه تو میری مدرسه، بهت قول میدم. یکم صبر کن، بگو چی میخوای ها؟ زود باش بگو تا برات بخرم. مثلا یه توپ فوتبال ها؟ فوتبال دوست داری که؟ خیلی دوست دارم. آخه این بچه کیه؟ این افس. بچم داشتی و ما خبر نداشتیم؟ یه پسر بچه که سالها ازم پنهانش کردی. مسخره بازی در نیارسونا. مادر و پسر ازم مخفی کردی ناره؟ سالها منو فریب دادی. به هم بگو مادر این بچه کیه؟ دیگه کافیه، ما خیلی وقت از هم جدا شدیم. افه پسر فریده. دروغگو، تو داری دروغ میگی. دخترم این خیلی زشته. افه عزیزم. چی شد؟ افه مادر. افه چی شده؟ دماغش خون اومد، بعدش از هوش رفت. دنبالم بیا. سیستم دفاعی بدن بچه به علت سوء تغذیه ضعیف شده و نهایتاً منجر به عفونت شده. این کاملا مشخصه. یعنی حالا چطور میشه؟ چی کار باید کرد؟ باید خیلی مراقب باشین. معلومه به این بچه اصلا رسیدگی نشده. بچه‌های تو این سن و سال خیلی حساسن. اگه بهشون توجه نشه ممکنه به بیماری‌های خطرناکی مبتلا بشن. این داروها رو بگیر. باید مرتب استفاده کنه، اصلا کوتاهی نکنه. آقای دکتر افه رو آماده کنی؟ بله. خواهش میکنم اگه متوجه بیحالی بچه شدین قبل از اینکه بدتر بشه بیارینش بیمارستان. ممنون. افه وایسا ندو، عرق میکنی ها. حرف باباتو گوش کن افه جون. چرا همه فکر میکنن عمو مراد بابای منه؟ افه پسر یکی از دوستامه که خارج از شهره. افه رو سپرده به من. خارج از شهر نیست. بابت همه چی متشکرم، خیلی لطف کردی. کاری نکردم. بریم. از این به بعد به محض اینکه احساس کردی حالت بده باید بگی، نباید پنهان کنی. فهمیدی چی گفتن؟ قول میدی؟ ولی اگه منو برگردونید چی؟ قول میدم دیگه تو رو برنگردونم. ولی اگه به خاطر ترس از دست دادن چیزی واقعیت رو پنهون کنی یا دروغ بگی اون وقت بازنده ای. پس تو برای چی به خانم پرستار دروغ گفتی؟ پسرم اومده، بیا تو بیا. نگرانمون کردی، خدا رو شکر. برو تو. مسئله نگران کننده نیست، دکتر دارو تجویز کرد. عصر داروهاشو میگیرم میارم. میری نونوایی؟ نه، اول باید برم دنبال یک کاری. خدا به همراه پسرم. ممنون. خدا حافظ.
بچه ها رو تعقیب میکنی عوضی؟ آقا کمال بگو کمال چطور شد؟ چی شد؟ زندگی مثل یه قمار بزرگ بود. نتونستم ببرم. همه چیمو باختم. خونواده‌ام، همه چیزم نابود شد. یادت میاد وقتی وارد یه جایی می شدم همه جلوی پام بلند می شدم. مطمئن بودم بازنده نمیشم، ولی درست همون موقع باختم. اگه من آدم بودم این بلاها سرم نمی اومد. تقصیر منه. نمیخواد خودتو مقصر بدونی. رفقا این آقا کمال داره تخت گاز میره، چند نفری داریم بهش میبازیم. یعنی بس نیست؟ البته که بسه. شب سکان خودمون به دست میگیریم و کار رو تموم میکنیم. میخوای چیزی بگی مراد؟ نه رفیق، حرفی ندارم. ببین بر دخترم، آقا کمال یه دقیقه بایسته. رفیق بایسته کمکت کنم. ای بابا جلوشو نگاه کن. ببخشید. میبینم آقای رئیس کارو ول کردن راه افتادن گرده. بله چطور مگه؟ میخوام استعفا بدم. بیرونت کردن؟ فعلا وظیفه تو اینه که کمکم کنی آقا. بقیه چیزام به خودم مربوطه. سر صندوق به کسی نیاز نداری؟ ببین سونا، من وقت سر کله زدن با تو رو ندارم. برای بچه‌هایی که معلوم نیست پدر مادرشون کیان فرشته میشی، ولی وقتی نوبت من میرسه وقت نداری. مثل این که یادت رفته ما دیگه زن و شوهر نیستیم. حرفات برام مهم نیست سونا. دیگه نمیتونی به خوبی سابق دروغ بگی. نه باشه آقا مراد، برو. من هر طور شده حقمو میگیرم. مروه گفتم مزاحم صحبتتون نشم. یکی از آشناهاست، اتفاقی دیدمش، حال احوال میکرد. متوجه شدم. افر چطوره؟ میدونی که باید خیلی مراقبش باشی. حالش بهتره، به زودی خوب میشه مگه نه؟ حرفای دکتر رو گوش کنین البته که خوب میشه. تونستی به پدرش خبر بدی؟ یادته گفته بودم پدر اف خارج از شهره. راستش مروه بیا اینجا. خیلی خوب، بعداً میبینمت. برو تو. دیگه نمیتونیم همدیگه رو ببینیم مروه. اون طرف از کجا میشناسی؟ مرادو از بیمارستان، چون یه پیرمرد رو نجات داده بود. مروه میدونی اون یک دوسته؟ چی؟
پدر بازم بگم ها؟ بازم بگم؟ اینکه حقوق بازنشستی سالمنده بیچاره رو میدزدیده. باورم نمیشه. اینکه چشمش به نون مردمی بوده که از صبح تا شب کار میکردن. نه این امکان نداره. دختر اون بچه های کوچیکو فریب میداده و به دزدی کردن عادتشو میداده. همچین آدمی نیست پدر. خب پس اون کاری کرد تا پدرت یه عمر جای زخم رو پیشونیش بمونه. نه مروه حرفای اون بی سر و پا رو باور نکن. اون یه دروغگوه مروه. اون شخص رو پیدا نکردی؟ پیداش کردم ولی راه حلش رو پیدا نکردم. بس اونم به زودی پیدا میکنی. میدونی تو خوششانسی. کارات خوب پیش میره. سلام علیکم. علیکم السلام. سلام. وای مراد خودتی؟ نجاتی چه عجب از این طرفا. اومدم آقا ممتاز رو ببینم. خودش نیست؟ خدا رحمتشون کنه فوت کردم. پس خبرش به شما نرسیده. جدی میگی؟ نور به قبرش بباره. چطور شد؟ عجل خبر نمیکنه کی میاد. خدا بیامرز آدم خیلی محترمی بود. پس برای همین بود هفته گذشته نیامد. شما اینجا رو تحویل گرفتید؟ بله. مبارکه. خب دیگه بریم نجات. صبر کن برادر. شاید مراد بتونه یه کمکی بهمون بکنه. اون آدم خوشقلبیه. اون همه چی رو واسه خودش نمیخواد. لازم باشه با بقیه تقسیم میکنه. خدا بیامرز با این برادر برای مستمندان نون پخش میکردن. من هفته یه بار برای رضای خداوند به مردم محتاج نان مجانی میدادم. البته که منم کمک میکنم. خدا ازتون راضی باشه. نجاتی تو میای میگیری مگه نه؟ بله البته. تازه عصر مرادم با خودم میارم. البته اگه اجازه بدین. اجازه یعنی چی؟ اگه آقا مرادم میخوان تشریف بیارن قدم روی چشم. البته که میخواد. مگه میشه نخواد؟ خب دیگه عصر میبینم آقا مراد. روزتون بخیر. روز بخیر. خیلی متشکرم. خداحافظ. عصر بخیر. دفعه دیگه شما هم تشریف بیارین اوستا. انشالله. دست درد نکنه. خیلی لطف کردید. خداحافظ. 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 انشاءالله برکت خونه‌ای بشه که قراره بره. تا دیر نشده بریم. حتی اگر حق چون شمشیری بر گردنت باشد از گردن نهادن به آن امتناع مکن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ارزش انسانها به اخلاق نیک اونهاست. زمانی که از ایشون پرسیدند منظور از اخلاق نیک چیست فرمودند دروغ نگفتن. همونطور که همتون میدونید دروغ باعث بی‌ارزشی در این دنیا و ورود به دوزخ در اون دنیا میشه. یک مسلمان باید بدونه رکن اساسی تسلیم شدن در برابر خداوند دوری کردن از دروغه. برای اینکه پنهان کردن واقعیت‌ها پایمال کردن حق دیگران محسوب میشه. امیدوارم خداوند ما رو از خوردن حق مردم و مال حرام باز بداره. آمین. ببخشید. بفرمایید نوش جان. به اینا رو بگیر پخش کن. یکم آرومتر. اینطوری خیلی خسته میشی. خیلی کار قشنگیه.
خداوند کمک میکنه. باورت میشه مراد بعضی از این آدمایی که اینجا میبینی فقط در این راه خدمت میکنن، انگار کار دیگه ای ندارن. خدا خیرشون بده. الهی آمین. خوش اومدین. الان غذاتون رو میارم. بفرمایید نوش جان. آقا کمال. آقا کمال بایستا صبر کن. ولم کن راحتم بزن. عجب آدم مزاحمی هستی، دنبالم دریا. آقا کمال باعث همه چی منم. لطفا صبر کن. آقا کمال حالت خوبه؟ باعث تمام این اتفاقات من بودم. اونو که تو رو تو تله انداخت تا همه دار و ندار تو به بازی من بودم. اون شبا با بقیه نقشه کشیدیم که اون بلا رو سرت بیاریم. منو ببخش. ای بدجنس بیمشتان. آقا کمال گوش کن. زندگی ما به خاک سیاه نشوندی. رفیق جون پسر در خطره. از خونه فرار کرده. چند وقته که هیچ خبری ازش نیست. پسرم اگه یه روزی منو گوشه خیابون پیدا کردی بدون که قاطرم توی. گفته بود قاتل من تویی. بده ببین اگه بخوای میتونیم پسرتون نجات بدیم. من کمکت میکنم ولی اول باید خودت بخوای. به خودت بیا. به یاد بیار که یه پدری بیا. خونه تو کجاست؟ خونه من؟ نمیدونم. بگو ببینم بچه داری؟ دارم. خب دیگه هر جایی که بچت باشه خونت هم همونجا. فضول باشی. برو تو تخت زود. نباید قبل از مهمون خوابی. باید خواهش مهمونو قبول کرد. برای اینکه جوون سالمی بشی باید زودتر بری بخوابی. خیلی خوب باشه پس شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. هر جایی که بچت هست خونت هم همونجاست. واقعا که درسته. ببین من تو خیابونم، پسرم هم تو خیابون است. خودتو ناراحت نکن دوست من، فایده ای نداره. تو هم خسته ای، بهتره بری بخوابی. خب دیگه شب بخیر. شب بخیر. بفرما. ممنون. عمو مراد من نمیرم مدرسه. چرا میری؟ ولی اول باید حالت خوب بشه. من حالم خوبه. هنوز خوب نشدی. تازه میدونی الان ما داریم کجا میریم؟ کجا؟ میریم داداش هولیا رو پیدا کنیم. خب باشه پس اجازه میدم که شما بریم. بیا افه جان. بیا خدا به همراهتون. ممنون مادر. ممنون. به خاطر من از کار و زندگی رخصتی. این چه حرفیه؟ باید بریم زودتر سرکان رو پیدا کنیم. خدا حافظ عزیزم. بیا اینم بگیر، مراقب خودتم باش. هولیا بیا دخترم.
بیا دخترم. هولیا بیا اینجا. بابا جون بابا جون بابا عزیزم. بابا جون بابا عزیزم. داداشم رفت بابا. برادرت پیدا میکنم، نگران نباش. هولیا مدرسه دیر شد. حرف مامانتو گوش کن. پس تو هم نرو. باشه دخترم. به افه بگین ازش متشکرم عمو جون. اینجا چی کار داری؟ اومدم به سرکان کمک کنم. خیلی دیر یادت افتاده که یه پسری هم داری. کمال راحتمون بذار. گلر بهتون آسیبی نمیرسونه. میدونی باعثش خودتی. پسرم به خاطر تو گذاشت رفت. یه لحظه اجازه بدین. تو هم یکی از دوستای قمارباز کمالی. تو اونو به این منجلاب کشوندی. برای چی اجازه بدم؟ چون این بهترین کاریه که میتونی واسه پسرتون بکنین. یعنی چی؟ یعنی برای پیدا کردن سرکان به آدم پستی مثل من احتیاج دارین که دنیای پستا رو خوب بشناسه. چاره دیگه نیست. گریه نکن کمال. واسه گریه کردن دیگه خیلی دیر. اون بازم میرفت باشگاه؟ آره میرفت، ولی دیگه موفقیت براش اهمیتی نداشت. قهرمانی و ورزش دیگه براش مهم نبودن. شروع کرد به سیگار کشیدن. چند دفعه هم با حال خراب اومد خونه، درست مثل تو. آخرین بار کدوم باشگاه میرفت؟ آخرین بار اینجا میرفت. خودم رفتم سراغش. کسی چیزی نمیدونست. پلیس هم نتونست کاری بکنه. تازه 18 سالش تمام شده بود. نمیتونستم به زور مانعش بشم. ما پیداش میکنیم. اگه در مورد مشکلات زندگی با من صحبت میکردی شاید میتونستم کمکت کنم، ولی تو همیشه به من دروغ میگفتی. زمانی که من حقایق رو فهمیدم دیگه خیلی دیر شد. دنبال کسی میگردین؟ ما از نزدیکان سرکانی. یه لحظه آقا جوان. بفرمایید. چه کمکی از دستم برمیاد؟ ببخشید ما از نزدیکان سرکان کرکمازیم. شما خبری ازش ندارین؟ این اواخر دیگه نیومد اینجا. راستشو بخوای منم از دوستایی که پیشش می اومدن خیلی خوشم نمی اومد. دوستاش کیا بودن؟ شما میشناسینشون؟ یه سری آدمای لاابالی. خودش هم دیگه کمتر می اومد. این اواخر هر چیزی ازش میپرسیدن دروغ میگفت. معلومه که نمیتونیم کنترلش کنیم. دوستی کسی نیست که بدون کجاست؟ فکر نمیکنم. مادرش هم که اومده بود خیلی تلاش کرده ولی فایده نداشت. خیلی ممنون. آقایون یه دقیقه صبر کن. کاری داری؟ سرکان با من تماس گرفت. حالش خوب نبود. یعنی چی؟ چش بود؟ گفت احتیاج به کمک داره. منم رفتم. چشماش انقدر شده بود آقا. یعنی مواد مصرف کرده بود، درسته؟ مثل اینکه یه شرط بندی کرده بود. من آورد پیش یه نفر که تو کار مسابقات غیرقانونیه. خواهش میکنم به مربیمون چیزی نگیم، بیرونم میکنه.
مسابقات غیر قانونی دیگه چیه؟ ای خدا دارم دیوونه میشم. شرط بندی قبل از مسابقه پول زیادی توشه. خب این طرف کجاست؟ یکی که وسایل ورزشی میفروشه، اسمش ظفره. ممکنه سرکان اونجا باشه. میگفت اون کارو میکنه. دیگه از خیر همه چی گذشته. یه قمار بزرگ آقا. قماری به قیمت خونش. بخوای امتحان کنم؟ باشه امتحان میکنم. خیلی سایز 44 کسی یاریش نمیشه. نگران نباش بابا. خیلی خب باشه رفیق، سفارشتون آماده است. منتظرم تماس بگیرین. قربونه بفرمین. خسته نباشین داداش. خوش اومدین. ما تو محله سریار داریم یه باشگاه بوکس جدید افتتاح میکنیم. گفتیم بیایم تمام لوازم مورد نیاز از یه جا بخریم. سرپا وای نستین، بفهمین بشینین. قربون شما. قیمت‌های ما خیلی مناسبه. بذارین یه صورت از لوازم مورد نیاز واسهتون بنویسم. یه حیاط خیلی بزرگ هم داریم. به جای دور از دید. منظورتون از دور از دید چیه؟ یعنی همونطور که میدونی از مسابقات جلوی دید که نمیشه پول در آورد. ولی وقتی دور از دید باشن دیگه. من تو این کارا نیستم داداش. کار ما قانونیه. با این وجود شماره تلفنم اینه. قرار بود قیمت وسایل بدی. بخاطر اون. خب دیگه قربون آقا. شیطونه میگه برم دک و دهنشو داغون کنم. در اصل این کار شرط بندی خیلی سود داره داداش. بدونی شروع کنیم دیگه ولکنش نیستیم. به خدا 7 جد آبادم من پولدار میشه. مراد مثل که زده به سرت ها؟ نه نزده به سرم، خیلی هم جدی میگم. پول زیادی تو این کاره. آخه من چطوری به تو اعتماد کردم؟ از اول نیتت معلوم بود. میدونی از بازیایی که ترتیب میدیم که بهتره که اونجا گاهی اوقات حتی 500,000 تا یا 1,000,000 رو میذاری و بلند میشی. مگه نه؟ راست میگی. حق با توه. الله شو کم کم داری یاد میگیری داش. بتانون لطفا. بفرمایید. خسته نباشین. ممنون. به من بذاریم ما هم کمک کنیم. زنده باشی. خواهش میکنم. ببخشید پسرم. بله خانم 3 تا نون. الو. الان چشم. خدا و بس. 3 تا نون برای آقا. ممنون خانم. خدا حافظ. خدا حافظ. خوش اومدین. ببخشید متوجه نشدم. خیال بابا بفرما حالیمه. به افرادم گفتم چی کار کنم. خودم حواسم هست. خب دیگه موفق باشین. قربون آقا. بسن خوش اومدین. ممنون. کارا رو به راهه. ببین یه وقت اشتباهی نشه، پول زیادی هم. نه رفیق، موادو بهش دادم. 2 دوره دیگه. خوبه. بریم. یه چیزی به خورده شده. اون عوضی شرط فروخته. سرکان تو میدون نیست. شاید هم اصلا نیاد کمان.
نظر تمام زحمتمون به هدر بره. آروم باش. آخه چطوری آروم باشم مراد؟ به خاطر پسرت. فکر میکنی اگه پسرتو ببینیم و بهش بگیم با ما بیا میاد؟ چه قدرتی میتونست تو رو از پای میز قمار بلند کنه؟ کمان هیچ کس نمیتونست. بخون. پس صبر داشته باش. صبر. ای بچه‌شی آماده ای؟ ما تمام پولمون رو روی تو شرط بندی کردیم. این آخرین بار رئیس. بعدش پولیو که خواستم باید بهم بدی. باشه؟ باشه بچه شیر باشه. مگه تو خودت نگفتی من از پدرت بهت نزدیکترم؟ بله رئیس. پس بهم اعتماد کن. من پای حرفم هستم. بهت دروغ نمیگم. اصلا نگران نباش. میگی بینم واسه خوبه. عین فشنگ میشی. فشنگ. میخوایم یه چیزی به این جوون بگیم. شما کی هستین؟ من پدرشم. اومدی قمار کنی؟ سر من شرط بندی نکن. نمیخوام به کمک من برنده بشی. اون گروهی که اسمش زفره تو رو فروخت شکست میخوری. چی شده برادر؟ اینا کیه بچه شیر؟ سرکان. نمیشناسم. پسرم. برام پسرا رو فروختی. به خودت بیان رفیق. تازه از را رسیدی میخوای منو بیرون کنی. من رفیق تو نیستم. پسرا رو میبره. نه بابا. سرکان نکن بسرم. سرکان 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 بسرم. سرکان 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 رد کسوف. سرکان جمعش کنه. ایشان سرکان سرکان آره کنار ببینم. سرکان بایستا. قهرمان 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 سرکان رد کن بیاد. فرمان برنده. سپاه. میخواد چی کار کنه؟ یکی جلوشو بگیره. سرکان بایستا. سرکان بایستا. سرکان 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 چی کار کردی پسرم؟ بچه ها پلیس اومد. پلیس فرار کنید.
دکتر گفت فردا میتونیم مرخص شیم. حتما قبلا یه صدقه دادیم. نمیخواد نگران باشین، بیمارمون حالش کاملا خوبه. خدا رحم کرد. ممنون عزیزم. کمال پسرش تو اداره پلیس، حتما پلیس بابت چاقو خوردن از تو هم بازجویی میکنه. رفتیم پسره رو بیاریم اونجا درگیری شد. تصادفی بود، چیز دیگه ای نیست. قرار چی بشه مراد؟ تمام عمر من به فکر محافظت از جون تو ولی من کار بدی نکردم مادر. میدون کمال به پسرش رسیده، سرکان نجات پیدا کرد، ولی اگه بلای سر تو میامد چی؟ ببخشید باید ازتون گزارش بگیرم. بفرمایید.